روحان بیا، زود باش. کارتون همیشه هست. بیا بلوزتو بپوش. حواست اینجا باشه. برو بشین اینجا. الو؟ همش دلم میخواد صدای الوی شما رو بشنوم و گوشی قطع کنم. چرا؟ همینقدر برای من کافیه، یا شایدم لیاقتم بیشتر از این نیست. یه چیزی بپرسم. بله. اونم میدونه که شما اینقدر خوشگلی یا اینکه فقط شما رو به عنوان یه زن خونه میشناسه؟ نه اونم خوب میدونه. همیشه به هم میگه که خیلی خوشگلم. راستی شما داشتی یه چیزی میگفتی بعد گوشی رو قطع کردی. بگین دیگه. خب بگین چی شده؟ موقع شام میگم. نه پشت تلفن بگین. موقع شام دانیالم هست. معلوم نیست بشنوه چه فکری بکنیم. اون که همه جا باهات نیست. پس امشب رو فراموش کنیم. اون منو با شما تنها نمیذاره و بره. شما اینو به من بسپار. فکر کنم اومد خونه. باشه. ببینید با تاکسی نیایید. خودم ساعت 8:30 ماشین میفرستم. باشه خدافظ. خداحافظ. ایوا چه زود اومدی خونه. آره همینطوری اومده. حس کردم همه تو اداره زل زدم بهم. اینم بالیز شما. یعنی یه بوس نمیدی؟ بابا الان کار دارم، بعدم بهتون یه بوس میدم. ما چطوری بریم؟ با ماشین میریم دیگه. ولی من چی بپوشم؟ هیچی برای خودت نخریدی؟ از دست تو. بهت گفتم برو خرید 30-40 تایی برای خودت خرج کن. باید 30-40 تا باشه تا خرج کنم. منظور چیه؟ اون 1 میلیون رو پس دادم مهوش. چی؟ ببین گوش کن. میخواست گواهی پایان کار خیابونی رو امضا کنم که اصلا نساخته بود. اگه براش کار میکردم معلوم نبود چند تا از این گواهی الکی باید امضا میکردم. ببین من این کار رو نمی کنم مهوش. ازم بر نمیاد. کمتر میخورم، گشنگی میکشم، ولی پول حروم مردم رو نمیخورم. آخه اصلا مگه من چی کم دارم ها؟ یه حقوق بخور و نمیر هست، یه خونه کوچیکم هست، یه بچه خوشگلم دارم. دنیای قشنگیه تو هستی. برای من خود تو کافی. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.